با اطمینان بهتون میگم اگر این تکنیک هایی رو که بهتون گفتم اجرا بکنین، یک بلیتی یقه انگلیسی فوق العاده زیبا خواهید داشت. با کمی تغییر در جزئیات میشه یک اثر هنری زیبا خلق کرد، مثل این مدل بلیتی یقه انگلیسی یا یقه انگلیسی بلیتی دار. سلام به کارگاه کوچیک من، خیلی خوش اومدین. برای دیدن آموزش این مدل بلیتی تا انتها همراه من باشید. برای دوخت این مدل یقه شما فرقی نمیکنه که اساس بالا تنتون رو بر چه اساسی کشیده باشین. تمرکز این آموزش روی دوخت بلیتی یقه انگلیسیه، پس فرقی نمیکنه که اساس بالا تنه شما به چه صورت باشه، آستیندار باشه، آستین سرخود باشه، کیمونو باشه، هیچ فرقی نمیکنه. شما این تکنیک دوخت بلیتی یقه رو برای تمام بالا تنه ها میتونید اجرا بکنید. کاری که میکنید اینه که الگوی بالا تنتون رو روی دلوی بسته پارچه میندازین. یعنی خط مرکز جلوی لباس شما یک خط بسته است، لباس شما لباس جلو بسته است که ما بتونیم تکنیک دوخت بلیتی رو روش اجرا بکنیم. حالا برای دوخت بلیتی یقتون شما احتیاج به یک پارچه دارین به ابعاد 40 در 40 که حتما باید این پارچه رو لایه بزنید، یا میتونه لایه پرشین، لایه هری یا لایه کاغذی بزنید. فقط جنس پارچه‌ای که استفاده میکنید متناسب باشه با جنس پارچه اصلیتون. خب حالا کاری که میکنم اینه که این پارچه رو وقتی لایه زدم از قسمت راستا دلا میکنم. ببینید الان اینجا برای من ترکیه پارچه است، این قسمت ترکیه پارچه است. در جهت ترکی من این پارچه رو دلا میکنم، این قسمت میشه پس راستای پارچه به اندازه 2 برابر پهنای بلیتی. اگر میخوام بلیتی یقه انگلیسیم قسمت پایینش 3 سانتی متر باشه، من اینجا 6 سانتی متر جدا میکنم. پس به اندازه 2 برابر بلیتی میام از قسمت دلای بسته علامت میزنم. چون من میخوام بلیتیم به اندازه 3 سانتی متر باشه، 6 سانتی متر میام و علامت میزنم. این علامت ها رو به هم دیگه وصل میکنم. حالا بالا تنه جلو رو میارم در حالتی که دلای بسته است. دلای بسته‌ش رو میذارم روی این خط 6 سانتی که اینجا کشیده بودم. به این صورت قشنگ میذارمش لب به لب این خط و فرم هلال گردن رو اینجا میکشم. پس ببینید از بعد از این 6 سانتی اینجا که دلای بسته بود، اینجا خط کشیدم، لبه بسته رو گذاشتم روی دلای بسته. حالا فرم گردن رو میکشم. حدوداً 6 سانتی متر از سرشانه رو نیاز دارم، علامت میزنم. 6 سانتی متر رو که علامت زدم سرشانم رو میکشم. حدوداً 6 تا 7 سانتی متر از پهنای سرشانه رو نیاز دارید. میتونید حالا اگر پارچتون اجازه داد این رو بیشتر هم بکنید، ولی خب 6 تا 8 سانتی متر کافیه. از قسمت پایین هم حدوداً 6 تا 8 سانتی متر کافیه. من 8 سانتی متر علامت میزنم برای پهنای سجافم. این 2 تا علامت رو به هم دیگه وصل میکنم. بدون اینکه نظمش به هم بخوره اضافات رو قیچی میکنم. اول اینجا یه خط صاف میکشم که محدودم رو بدونم کجاست. این قسمت رو حالا اضافات رو قیچی میکنم. نیاز به زاپاس دوخت نداریم. چرا؟ چون موقعی که ما این بالا تنه رو برش زدیم خب زاپاس دوخت براش گذاشتیم و من اومدم این بلیتی رو بر اساس این بالا تنه‌ای که زاپاس دوخت داشته طراحی کردم. پس دیگه نیازی نیست برای قسمت بلیتی زاپاس دوخت بذارم. اضافات رو قیچی میکنم. خب حالا خط وسطی رو که تا کرده بودم رو، این خط وسط رو من با خودکار حرارتی پررنگش میکنم. حالا از طرفین این خطی که پررنگ کردم به اندازه 1/2 پهنای بلیتیم علامت میزنم. من گفتم میخوام پهنای بلیتیم 3 سانتی متر باشه. حالا به اندازه 1/2 از سمت راست و 1/2 از سمت چپ این خط علامت میزنم. 1.5 من با خودکار قرمز علامت میزنم که بهتر متوجه بشین. 1.5 به سمت راست، 1.5 به سمت چپ علامت میزنم. حالا این علامت ها رو به هم دیگه وصل میکنم. این میشه پهنای بلیتی من که این محدوده باید
دوخته بشه. این که بخواین بلندی بلیتیتون چقدر باشه، اون قسمتی که دکمه قرار میگیره، دکمه دوخته میشه چقدر باشه، اون دیگه سلیقه شما. میتونید این حجم رو به عنوان بلیتتون در نظر بگیرید. میتونید مثلا از این بالا به اندازه 25-26 سانت رو به عنوان بلندی بلیتتون در نظر بگیرید. من 26 سانت در نظر گرفتم. منظورم وقتی که یقتون برگشت میخوره یک قسمت پایینش به عنوان دکمه خور قرار میگیره. منظورم اون قسمت کل بلندیشه. دیگه این مقدار سلیقه‌ایه. فقط باید این پهنای بلیتیتون رو خیلی دقیق علامت بزنید. پس بلیتی من تا اینجا باید دوخته بشین. پس میتونه این مقدار بلندی بلیتیتون کمتر و یا حتی بیشتر هم باشه. حالا وقتی که دوختم متوجه میشین که این قسمتی که میگم کجای کار در میاد. خب وسط لباسمون رو هم مشخص میکنیم. گفتیم که همیشه بلیتی ها از سمت رو دوخته میشه. وسط رو هم پیدا میکنیم اینجا الان روی پارچه است. خیلی دقیق قسمت وسط رو علامت میزنم. با اتو هم میتونید وسطش رو خط بندازین. نقاط رو به هم دیگه دوباره وصل میکنم. حالا وسط بلیتی رو میذارم روی وسط جلوی لباسم. ببینید الان این خط مشکی وسط بلیتیه، این خط هم وسط تن است. رو به رو، روی بلیتی روی تنه، رو به روی همدیگه قرار دارن. این دوتا خط رو به همدیگه، خطای وسط رو به همدیگه فیکس میکنم. نکته رو توجه کنید موقع فیکس کردن. ببینید من اگر بیام این قسمت رو لب به لب یقه قرار بدم، موقعی که بلیتی رو خواستم برگردونم، این گوشه ها، ببینید اینجاها فضا کم میارم. ببینید همین مقدار کم، اینجایی که کم میاد کار شما رو خراب میکنه. موقعی که میخواین فیکس کنین یه مقدار بلیتی رو بدید بالاتر. حدود 1 سانت بلیتی رو ببینید چجوری میشه از قسمت پشت. بلیتی بالاتره. حدود 1 سانت بلیتی رو بدین بالاتر و بعد خط مرکز وسط بلیتی رو فیکس کنید به خط مرکز تنه. نگاه کنید این دوتا خط رو به هم دیگه فیکس میکنم. حالا باید این دیواره های کناری بلیتی رو بدوزم. اصلا کاری به این خط پایین ندارم. این دوتا خط کناری رو میدوزم برای اینکه یک دوخت تمیز داشته باشیم. مثل روش هایی که توی بلیط های قبل گفتم، به جایی که از بالا بدوزیم بیایم پایین، از پایین میدوزیم میریم بالا. بریم دوختش رو با هم دیگه انجام بدیم. باید این دیواره ها رو بدوزیم. قبل از اینکه دوخت رو شروع بکنم من اومدم مشخص کردم که دوختم باید تا کجا باشه. تا اینجا سوزن زدم. قسمت پشتش رو اومدم 2 تا تیکه لایه کاغذی چسبوندم. شما میتونید لایه کاغذی یا لایه پرشین بچسبونید این قسمت رو حدود 3-4 سانتی متر. وقتی که این تیکه کاغذ لایه رو بچسبونید دوختتون خیلی تمیز در میاد. برگشت یقتون در این قسمت ها خیلی تمیز در میاد و دیگه پارچه‌تون ریش نمیشه. خب حالا برای دوخت گفتم از پایین شروع کنیم به دوختن، چون اگر از بالا بدوزیم بیایم سمت پایین ممکنه دوختمون رو خراب بکنیم. حالا باز برای اینکه یه دوخت خیلی تمیزی داشته باشیم، وقتی میخوام از پایین شروع کنم به دوختن، به جایی که سوزنم رو بذارم این پایین، سوزنم رو یه 2-3 سانتی متر میارم بالاتر میذارم. ببینید سوزن رو اینجا نمیذارم، سوزن رو میارم حدوداً 2-3 سانتی متر بالاتر میذارم. اینجوری ابتدا و انتهای دوختمون خیلی تمیز در میاد. سوزن رو میذارم توی چرخ. حالا کار رو برمیگردونم. این مسیر رو تا اینجا میدوزم. میتونین یه بخیه بدوزید که مطمئن باشین دوختتون درست در بیاد. خب ببینین قشنگ دوخت من اینجا فرو رفت. حالا برش میگردونم. همین مسیر رو میدوزم. ببینید وقتی این کار رو میکنم ابتدای نخم اینجا در میاد. ابتدای نخم اونجا نیست که بعداً موقعی که چرت زدم شکافته بشه. حتما به این روش بدوزین. فوق‌العاده کارتون رو تمیز در میاره. بدون اینکه بلیتی و یا لباسم رو بکشم این دیواره رو میدوزم. دوباره برای دیواره بعدی مجدد به جای اینکه سوزن رو بذارم اینجا، سوزن رو 2-3 سانت میارم بالاتر. سوزن رو میذارم توی پارچه، فرو میبرم، میچرخونم
میدوزم. اگر دیدین الان اینجا من هنوز به انتهای دوختم نرسیدم، به انتهای علامتم نرسیدم، هنوز به اندازه کمتر از 1 بخیه جا دارم، ولی اگر با این درجه دوخت بدوزم از این علامتم میام بیرون تر. درجه دوختم رو کم میکنم، 1 بخیم الان دقیقاً افتاد روی خط قرمز رنگم. درجه دوخت رو برمیگردونم مثل سابق، برمیگردونم دوباره. حالا تا انتها رو میدوزم. فقط دستتون رو به این صورت بذارین که هیچ شین یا لیویری توی بلیتیتون نیفته. ببینید وقتی از این روش استفاده میکنین انتهای نختون اینجاست. خیلی راحت میتونید نختون رو بچینین و دیگه اصلا این ابتدای کارتون باز نمیشه. خب حالا چک میکنم که 2 تا سر دوختام دقیقاً 1 نقطه باشن. اگر از این روش استفاده کنین شک نکنید که دوخت خیلی تمیزی دارین. حالا این خط وسط رو باید برش بزنم. حدوداً 2-3 سانتیمتر بالاتر روی این خط مرکز بلیتی، 2-3 سانتیمتر بالاترش رو علامت میزنم. حالا هم بلیتی و هم قسمت تنه اصلی رو از روی خط مرکز قیچی میکنم تا به اون علامت برسم. ببینید پس هم دارم تنه رو قیچی میکنم، هم دارم بلیتی رو قیچی میکنم. به این علامت که رسیدم دیگه تنه رو قیچی نمی کنم، فقط بلیتی رو. ببینید دستم رو میذارم اینجا، فاصله میندازم بین بلیتی و ببینید دستم، انگشتم رو گذاشتم کجا؟ انگشتم رو گذاشتم بین بلیتی و تنه و فقط بلیتی رو قیچی میکنم تا پایین به این صورت. اگر که این فضا براتون زیاده میتونید این فضا رو هم 1 مقدار، حالا این زاپاس ها رو هم کم بکنید. من نصفش میکنم. فقط حواستون باشه اینجا که رسیدین نرید تا انتها قسمت جلو رو قیچی کنید. این رو همینجا یه کات بزنید. این رو هم میتونید تا پایین ادامه بدید. اگر که احساس کردیم که خیلی سنگینه، اینجا هم همینطور. حالا ببینید ما تا اینجا رو یه 2 سانت 2-3 سانت اومدیم بالا، تا اینجا رو اومدیم و 2 تا تکه رو کوتاه کردیم. اگر شما فکر میکنین ممکنه اگر زاپاس دوختتون رو کم بکنین توی این مرحله دچار اشتباه بشین، اصلا زاپاس دوختتون رو نمیخواد کم بکنید. خب حالا از این علامت از اینجا وصل میکنم به این گوشه، بعد چرت بخوره. از اینجا هم وصل میکنم دقیقاً به بیخ دوختم، دقیقاً به بیخ دوختم. ببینید از اینجا چرت میزنم میام دقیق تا بیخ دوختم آسیب نبینه. از اینجا هم همینطور. دقیقاً تا اینجا. حالا اینها رو برمیگردونم به سمت داخل. قبل از اینکه برگردونم به سمت داخل، از این لبه، از محل اتصال این دوتا، از درز اینها به اندازه پهنای بلیتیم علامت میزنم. پهنای بلیتی من 3 سانتیمتر، 3 سانت اینجا علامت میزنم. 3 سانت 3 سانت با دقت علامت میزنم. این قسمت خیلی مهمه که حتما دقت داشته باشید. این علامت ها رو به هم دیگه وصل میکنم. خب حالا از این علامت 3 سانت تا میزنم. خب حالا که تا زدم این رو میدم به سمت زیر. به این صورت. اون سمت رو هم همینطور. اون سمت رو هم میارم. این رو اینجوری بازش میکنم. از محل اتصالشون از این درز 3 سانت 3 سانت به اندازه پهنای بلیتیم علامت میزنم. علامت ها به هم وصل میشن. همون کاری که برای سمت مقابل کردم. حالا از این
علامت تا میکنم. ببینین اینجوری. خب اینم میرم به سمت حالا داخل دیگه. نه همه میرن به سمت زیر کار. این میاد روی این. توی خانم ها سمت راست میاد روی سمت چپ. پس ببینید الان این سمت راست میاد روی سمت چپ. این رو هم میدم به سمت داخل. قشنگ از این زیر مرتب میکنم. میبرم یه اتو میزنم. بعد از اتوکاری نتیجه به این صورت در میاد. حالا باید این قسمت مثلثی پشت رو بدوزیم. همیشه برای اینکه این مثلثی صاف در بیاد، موقع دوخت کج نشه، برای تمام بیلیتی ها شما این قسمت انتهایی رو یه سوزن به این صورت بزنید که وقتی این رو برمیگردونید، ما اتو زدیم اینجا رد اتو افتاده، اما اگر یه مقدار کج بشه، بالا پایین بشه، نتیجه دوخت شما رو خراب میکنه. پس میام سوزن میزنم به این صورت. این سوزن خیلی مهمه. سوزن میزنم، این رو میدم کنار، این تکه مثلثی رو میدوزم. من تمام دوختا رو دارم با نخ غیر همرنگ انجام میدم که شما بهتر متوجه بشین. دور تا دور بیلیتیتون رو از سمت داخل میتونید تمیز دوزی رو انجام بدین. این قسمت ها رو میتونید یا نوار اورید یا سردوز بزنید و تمیز دوزیش رو انجام بدین. خب کار بیلیتی تا این مرحله این قسمتش تمام شد. بریم برای قسمت بالا. برای قسمت بالا ببینید این بیلیتی رو برمیگردونم به سمت روی کار. از خط تایی که اینجا داشتم، از این خط تا بیلیتی رو برمیگردونم. دقیقاً باید از خط تا باشه. تا این دوخت رو میدوزم. علامت میزنم. یه نکته، اگر موقعی که شما اتوتون رو انجام دادین و توی این مرحله اتوتون رو انجام دادین، دیدین قسمت حلقه گردن یا سرشانه های مقدار آرایش میخواد، میتونید اضافاتش رو آرایش کنید، چون ممکنه موقع دوختن حالا این بیلیتی بالا پایین شده باشه، این قسمت های گردن یا سرشانه اضافی یا کم اومده باشه. هیچ مسئله ای نیست. خب پس از قسمت تا این رو برمیگردونم. هلال گردن رو دقیقاً با هلال یقه توی این ناحیه دقیقاً باید یکی بکنم. حالا با قسمت بالاش فعلا کاری ندارم. این تیکه رو به اندازه زاپاس دوختی که داشتم دقیقاً تا همین دوختم میدوزم. به اندازه زاپاس دوختم دوخت میزنم. ببینید تمام. به این خط دوخت که رسیدم دیگه تمامش میکنم. میخوام دال یقه انگلیسیم کوچیک باشه. اگر خواستین دال یقه انگلیسیتون بزرگتر باشه بیشتر بیاین، ولی من میخوام دال یقه انگلیسیم به اندازه همین پهنای 3 سانت بیلیتین باشه. اگر دوست داشتین دالتون بزرگتر باشه بیشتر هم میتونید بیاید. خب قسمت بعدی هم همینطور دوباره از این محل خط تا برمیگردونم، یقه رو قشنگ فیکس میکنم. دور هلال حلقه و هلال این بیلیتی من باید درست باشن، منطبق باشن، مثلا این شکلی نباشه. ببینید قشنگ این دوتا بر هم دیگه منطبق باشن. این رو هم به اندازه زاپاس دوختم تا همین خط میدوزم. حالا میام این قسمت رو بازش میکنم. ببین اینجا بسته است دیگه، یه چرت میزنم تا سر دوختم سبکشم میکنم. حالا این رو میدم کنار. ببینید این زاپاس رو میدم کنار. اینجا خیلی مهمه که اولا این یقه رو و بیلیتی رو قشنگ با هم دیگه لب به لب بکنید. حالا این رو میدم کنار. این زاپاس دوختو از گوشه دوختم، ببینید از جایی که دیگه
دوختم تمام شده رو تا جایی که دیگه دوختم تمام شده رو چرت میزنم از این گوشه. پس اینو دادم کنار. دوخت منم تا اینجا بود، تا این خط بود. اینو میدم کنار، اینجوری یه چرت میزنم. ببینید این رو دادم کنار، یه چرت زدم هر دو تیکه رو. چرا؟ که الان من بتونم این رو برگردونم و این دوتا هم بیان رو. ببینید به این صورت باید بشه. ببینید اینجوری باید بشه که اینا اضافه بشن، جا داشته باشه برای دوختش. اینو یه اتو بزنیم بریم برگ یقه رو آماده کنیم. قبل از اینکه بخوام برگ یقه رو بدوزم باید بیام سرشانه های بالا تنه جلو و پشت رو به همدیگه وصل بکنم. بالا تنه پشتمون رو آماده میکنیم، سرشانه ها رو روی سرشانه میذاریم و فقط سرشانه های تنه ها رو. ببینید من سرشانه سجاف رو میدم کنار. سرشانه این دوتا قسمت بالا تنه جلو و پشت رو به رو و همدیگه قرار دارن. سرشانه ها رو به همدیگه فیکس میکنم و میدوزم. پس ببینید قسمت سجاف آزاده و اصلا کاری به سجاف و در واقع این بیلیتی ندارم. این رو میدم کنار، سرشانه ها رو به هم میدوزم در هر دو ردیف. برای دوخت برگ یقه بعد از دوختن سرشونه ها و اتو کردنش به این صورت سرشونه ها رو روی همدیگه قرار میدم. از قسمت پشت به این صورت بالا تنه رو تا میکنم. من به هلال گردن پشت و هلال گردن جلو اندازش رو نیاز دارم. به این صورت قشنگ چک میکنم که سرشونه ها روی همدیگه باشن. قسمت مرکز پشت رو میتونم یه کلیپ بزنم چون بعد بهش احتیاج دارم به این علامت. خب حالا میام هلال گردن پشت و جلو رو تا این قسمتی که دوختم با متر ایستاده اندازه میزنم. ببینید به این صورت متر ایستاده رو میذارم اینجا. این که دوخته شده کاری بهش ندارم. از بعد از این متر ایستاده رو میذارم به این صورت. هلال گردن پشت و جلو رو دقیق اندازه میزنم. برای اینکه اندازه گیریتون دقیق باشه ما 1 سانت حالا یا 1.5 سانت هر چقدر که زاپاس دوخت گذاشتین ما اینجا زاپاس دوخت داریم. مترتون رو باید روی زاپاس دوخت بذارید. مترتون رو این لبه نذارید. اگر بیایید متر رو این لبه بذارید اندازتون ممکنه مثلا 1.5 سانتیمتر. الان ببینید اندازه دقیقا برای من 1 سانتیمتر. وقتی متر رو اینجوری بذارین اندازتون کمتر در میاد، دقیقتر در نمیاد. ولی شما باید زاپاس دوخت رو هم در نظر بگیرین. ببینین 1 سانت زاپاس دوخت رو اینجا علامتش رو میزنم. پس ببینید دارم متر رو میذارم روی زاپاس دوختم. از روی زاپاس دوخت به بعد دارم اندازه میزنم با متر ایستاده. الان این دقیقاً اندازه برای من 16.5 شد. پس 1/2 گردن پشت و جلو 16.5 شد. خب حالا به یه ابعادی از پارچه احتیاج داریم. این مسیر راستای پارچه است. بر اساس راستا توی مسیر راستا پارچه رو دولا میکنم. پارچه هم که گفتم حتما باید قبلش لای شده باشه. اندازه 1/2 دوره گردن پشت و جلویی رو که با متر ایستاده اندازه زده بودم رو اینجا به دست میارم. یک خط صاف میکشم. از پایین به اندازه 1 الی 1.5 سانت فاصله میرم برای زاپاس دوخت. یک خط صاف میکشم. روی این خط صاف میام و از این قسمتی که دولای بسته است به اندازه 1/2 دوره گردن پشت و جلو علامت میزنم. این کارها رو میتونید روی کاغذ و الگو هم انجام بدین و بعد الگوتون رو منتقل کنید به پارچه‌تون. من مستقیم دارم روی پارچه انجام میدم. خب پهنای برگ یقه هر چقدر که خواستین 6 سانتی متر، 7 سانتی متر، 8 سانتی متر، 6 تا 8 میتونه متغیر باشه. علامت میزنین. من 6 سانتی متر علامت میزنم. شما میتونید 6 تا 8 هر عددی رو که خواستین علامت بزنین. و یک کادر من اینجا دارم. از طول این کادر شد 1/2 دوره گردن پشت و جلو. این قسمت هم شد به اندازه 6 تا 8 سانتی متر. حالا این قسمت رو وسطش رو پیدا میکنم. هر چقدر که بود علامت میزنم
و از اینجا به اندازه 1 سانتی متر بالا میرم. ببینید از سمت دلای باز این کار رو انجام میدم. به اندازه 1 سانتی متر بالا میرم و با خطکش منحنی این دوتا علامت رو به هم دیگه وصل میکنم. میتونید با دستم این کار رو انجام بدید. این قسمت رو ما دور یقه لباسمون میدوزیم. پس یه علامت بزنید که این قسمت میشه دور یقه گردنتون دوخته میشه. خب قسمت بالا هم نصفش رو پیدا میکنم. و از روی این خط به اندازه حالا 3 سانتی متر پایین میام. این علامت رو وصل میکنم به این علامت، ولی برای اینکه اینجا رو من اگر بیام الان به صورت یک خط صاف رسم بکشم، اینجا من نوک تیزی دارم، این قسمت بالا رو یه مقدار اینجا رو برای اینکه تیزی نداشته باشه به این صورت فرم هلال میدم. با دست هم میتونید این فرم هلال رو بدی، فقط میخوام تیزی نداشته باشه. یه مقدار هم از خط بیرون میرم، از کادرم بیرون میرم. حالا من با یه رنگ دیگه علامت میزنم. اینجا یه زاویه دارم، وسطش رو پیدا میکنم، در واقع نیم سازش رو پیدا میکنم، به اندازه نیم سانت بیرون میرم از این نیم سازه. پس ببینید این قرمز شد نیم ساز زاویه‌ای که اینجا دارم. ببینید این خط قرمز شد نیم ساز این زاویه، وسط زاویه است. نیم سانت روش علامت میزنم. حالا این علامت نیم سانت رو وصل میکنم به این بالاییه. دوباره قسمت بالاشو یه هلال میذارم که قسمت بالا نوک‌تیز نباشه. الان خط من میشه این خط قرمز رنگه. خط اصلی من میشه این خط قرمز رنگه. این نیمسان در واقع لقی و افت و ریزشیه که ما از یقمون میگیریم و بعد این رو هم وصل میکنم به این قسمت. پس من اینجا افت و ریزشش رو با این نیمسان گرفتم. این قسمت میشه قسمتی که به یقه لباسم دوخته میشه. این قسمت هم میشه بالای یقه. زاپاس 1 سانت میذارم، دور تا دور رو قیچی میکنم. 2 عدد از این الگو من احتیاج دارم. وقتی که این رو بریدم یک بار دیگه میذارم همین رو و یک بار دیگه برش میزنم. 2 تا برگ یقه رو برش زدم. حالا باید 2 تا رو به هم دیگه بدوزم. رو به رو قرار میدم، از قسمت وسط به هم دیگه فیکسشون میکنم. ابتدا باید دیواره ها و قسمت بالا رو بدوزم، اما برای اینکه بتونم این قسمت گوشه ها رو نوک‌تیزیش رو خوب در بیارم، جلوی یقم زیبا در بیاد، میام اول قسمت بالا رو میدوزم. خب حالا یه دوخت نیش بهش میزنم. این قسمت رو باز میکنم، اضافات رو میخوابونم به یک سمت، فرقی نمیکنه حالا به کدوم سمت باشه، میخوابونم به یک سمت. وقتی خوابید به این سمت دیگه میشه قسمت زیر یقه من. ببینید از سمت روی این کار انجام میدم، اضافات رو میدم به این سمت. حالا یه دوخت نیش میزنم. دوخت نیش چجوریه؟ دوخت نیش یه دوخته که از این درزم به اندازه 1 الی 2 میل فاصله داره. ببینید من دوخت رو با مشکی زدم که کاملا مشخص باشه. حالا این بعد یه اتو بشه. وقتی من این رو برمیگردونم اصلا بدون اتو کاری هم ببینید اینجا قسمت رویی 1 میل غلطید اومد به سمت زیر و از روی کار درز دوخت شما مشخص نیست. این رو یه اتو میزنم. اتو رو زدم. حالا ببینید به خاطر این دوخت نیش این قسمت یک مقدار قسمت رویی اضاف میاره، قسمت زیری اضاف میاره. این رو آرایش کنید و اضافاتش رو قیچی کنید. خیلی کمه، در حد 1-2 میله، در حد همون مقداریه که قسمت رو غلطیده رفته قسمت زیر. خب حالا دیواره ها رو میدوزم. ببینید دیواره ها رو وقتی میخوام بدوزم، اول اینکه شما بیاید این زاپاس دوخت قسمت بالا رو یکم سبک کنید. دیواره ها رو که میخوام بدوزم، این زاپاس خوابیده به این سمت، به همین سمتی که خوابیده میذارمش. 2 سر دیواره رو روی همدیگه فیکس میکنم.
اینجا هم همینطور ببینین خوابیده. من برش نمیگردونم، اصلا دوخت نیش اجازه نمیده که برگرده. از محل دوختی که داشتم اینجا قشنگ تا میکنم، دو سر دیواره رو میذارم روی هم دیگه، میدوزم به اندازه زاپاس دوختم. اون سمت رو هم میدوزم، میام برای ادامه کار. در ادامه باید برگ یقه رو طی 2 مرحله وصل کنیم به یقه اصلیمون. مرحله اول اینه که میام برگ یقه رو وسطش رو پیدا میکنم، وسطش رو روی وسط یقه پشت میذارم. ببینین چون میخواد این یقه برگرده، برگشتش باید جوری باشه که من این تکه‌ای که دوخت نداره رو از روی کار نبینم. پس باید به این صورت، به جوری که الان این قسمتی که دوخت داره روی تنه اصلی باشه، چون یقه در نهایت به این صورت دیده میشه. پس این قسمتی که دوخت داره میذارمش به روی یقه، وسط به وسط رو فیکسش میکنم. حالا این سمت یقه رو میذارم اینجا کنار این بلیتی، نگاه کنین کنار این بلیتی، و فقط به یقه فیکس میکنم. حالا این یقه رو برمیگردونم، این بلیتی رو، یقش رو میارم میذارم اینجا. الان ببینین یه لایه یقه است، تن است، یه لایه برگ یقه، یه لایه هم این بلیتیه که میاد اینجوری روی این قرار میگیره. توی دست به فرم یقه هیچ کدوم رو نمیکشم. اون سمت رو هم به همین ترتیب فیکس میکنم. یعنی این یقه رو میذارم اینجا لب به لب این بلیتیه. حالا این بلیتی رو میارم میذارم روش. حالا به اندازه زاپاس دوختی که داشتم فقط تا سرشانه. ببینید یه بار دوختمون اینجوریه که از این گوشه تا سرشانه ها رو میدوزیم. مرحله دوم سرشانه ها، حد فاصله 2 تا سرشانه رو میدوزیم. خب حالا برای مرحله دوم دوخت ببینید این تکه روی رو، این برگ یقه ما 2 تا لایه داره، یه لایه رویی، یه لایه زیری. لایه روی رو از اینجایی که دوخت دیگه تمام شده یه چرت میزنم به اندازه زاپاس دوخت 1 سانتی که دارم. اینجا هم همینطور این لایه روی رو ببینید من فقط دارم لایه روی رو چرت میزنم. اینجا رو هم یه چرت میزنم. حالا قشنگ وسط رو به وسط فیکس میکنم، ولی دیگه لایه روی رو میدم کنار، لایه زیری رو فقط به تنه میدوزم. پس توی مرحله دوم فقط لایه زیری یقه و تنه دوخته میشه. دقیقاً سوزن چرخ رو میذارم اینجایی که دوختم تمام شده، به اندازه اضافه دوختم قسمت رو میدوزم. خب ببینید این لایه روی رو میدم به سمت بالا قشنگ. این چرته کمک میکنه که این لایه روی این شکلی تا بشه بیاد روی این درز رو بپوشونه. دوباره نگاه کنین این رو با دستم میدم بالا، این لایه تا میشه به این شکل. حالا میتونید این تکه رو از سرشانه تا سرشانه رو یا با دست پس دوز کنید یا دوخت نیش بزنید، هر کدوم که براتون راحت تره و فکر میکنید تمیزتر میتونین درش بیارین، هیچ فرقی نمیکنه. برای دوخت نیشش
دوخت نیشتون رو خیلی با دقت بزنید که کارتون تمیز در بیاد. به هیچ عنوان یقه رو نکشین چون ممکنه یقتون دفرمه بشه. به این صورت توی دستتون بگیرین و این قسمت رو بدوزید. نتیجه به این صورت در میاد. وقتی که دوخت نیشش رو بزنم، این از روی کار، اینم از پشت کار. دوخت نیش به این صورته و قسمت سرشانه ها هم که ابتدای کار گفتم تمیزدوزیش رو انجام بدین. سرشانه ها رو میتونید سرشانه بیلیتی و سرشانه تنتون رو به هم دیگه بست بزنید که دیگه سرشانه تکون نخوره. ظاهر اولیش به این صورت در میاد که به کمک اتو ما میتونیم این فرم یقه انگلیسی رو بهش بدین. اون فضایی رو که ابتدای کار بهتون گفتم منظورم این فضاست که شما بعد این فضا رو دکمه و جا دکمه بزنین که گفتم بلندیش رو میتونین کوتاه‌تر یا بیشتر در نظر بگیرید. اگر که میخواین پهنای دال یقه انگلیسیتون این قسمتش بیشتر باشه، زمانی که دارین الگوی برگ یقه رو میکشین، شما پهناش رو 8 سانتی متر، اون پهنای بلندی رو که گفتم 6 تا 8 سانتی متر 8 سانتی متر در نظر بگیرین. بعد از قسمت بالا به اندازه 3 سانتی متر پایین اومدین، اون 3 سانتی متر رو مثلا میتونید 2 سانتی متر پایین بیاین که این پهنا یک مقدار بیشتر بشه. برای اتو کاریش هم بهتون بگم که چجور اتو بزنید که بتونید این فرم رو داشته باشین. با اطمینان بهتون میگم اگر این تکنیک هایی رو که بهتون گفتم اجرا بکنین، یک بلیتی یقه انگلیسی فوق العاده زیبا خواهید داشت. ببینید برای اتو کردن شما در حالت اول که به این صورته، این رو میخوابونید به هر اندازه‌ای که خواستین، کوتاه‌تر، بلندتر. شما این رو میخوابونید روی یک بالشتک یا روی یک کوسن. اگر که بالشتک اتو ندارین از یک کوسن این رو به این صورت اتو میکنین. برای قسمت برگرد یقه هم باید حتما از بالشتک استفاده کنید. برگشت یقه رو میذارید روی بالشتک یا کوسن، هر وسیله‌ای که اینجوری فرم هلال و گرد داشته باشه. این رو به این صورت اتو میزنید. حرارتش که رفت برمیگردونید و به این صورت میخوابونید دوباره روی بالشتکتون. برای اتو کاریش زمان بذارید که بتونید فرم یقه رو خیلی خوب در بیارید. به این صورت که فرمش دیگه مطمئن شدین، این قسمت رو سوزن بزنید، از بالا یه بخار بهش بدید و بذارید بمونه تا بخارش بره. اینم از نتیجه نهایی کار. بلیتی یقه انگلیسی به همین راحتی و تمیزی دوخته شد. قبلا یک مدل بلیتی یقه 7 مدل‌ها رو بهتون آموزش داده بودم. اون مدل رو خیلی دوست داشتین، مورد استقبال قرار گرفت. امیدوارم که این مدل رو هم دوست داشته باشین و روی لباساتون اجرا کنین. اون مدل بلیتی یقه 7 رو ویدیوشو دارین بالای صفحه تماشا میکنین. اگر که تا حالا ندیدین اون ویدیو رو هم ببینید.